این 316مین ویدیوی متوازه که تقدیمش میکنم به 3160 جاویدنام. یه معمای ساده وجود داره که بیش از 300 سال معروفه و جالبه بدونی که جوابش نه تنها ساده نیست بلکه باعث تولد یه شاخه جدید تو ریاضیات شده. من صبام و اینجا متوازه، بریم که یه ویدیوی جذاب رو کنار هم داشته باشیم. به سختی میشه کونیگسبرگ رو روی نقشه‌های امروزی پیدا کرد. اما یه چیز عجیب در جغرافیای اون باعث شده این شهر به یکی از معروفترین شهرها در دنیای ریاضیات تبدیل بشه. قبل از اینکه بریم سراغ معمای ریاضی در دل این شهر، بیایم با تاریخچه این شهر آشنا بشیم. شهر کونیگسبرگ که امروزه به اسم کالینگراد شناخته میشه، در سال 1255 میلادی ساخته شد و بخشی از قلمرو آلمان به شمار میرفت. کونیگسبرگ که یعنی شاهکوه، مرکز فرهنگی و اقتصادی بود و جزو شهرهای بزرگ و مهم در امپراتوری آلمان به حساب می اومد. اما در جنگ جهانی دوم شهر شدیداً بمباران شد و به دست نیروهای اتحاد شوروی افتاد. بعد از جنگ هم طبق توافقنامه این منطقه به خاک شوروی پیوست و اسمش به کالینگراد به افتخار یکی از رهبران شوروی تغییر کرد. و حالا بریم سراغ معمای ریاضیمون. این شهر آلمانی قرون وسطایی در دو طرف یه رودخونه به اسم پرگولیا قرار داشت. در مرکز اون 2 جزیره بزرگ وجود داشتن. ببین نقشه این شهر اینطوری بود. حالا این جزیره ها و کرانه های رودخونه توسط 7 پل به هم وصل شده بودند. کارل گوتلیب اهلر، ریاضیدانی که بعدها شهردار شهری در نزدیکی کونیگسبرگ شد، شیفته این جزیره ها و پل ها شده بود و مدام یه سوال ذهنشو مشغول کرده بود. کسی میتونه از هر 7 پل عبور کنه بدون اینکه از هیچ پلی بیش از یک بار بگذره؟ یه دقیقه بهش فکر کن. راه حلی پیدا کردی؟ نه، بایدم پیدا نکنی، چون این کار غیر ممکنه. اما برای اثبات غیر ممکن بودن این کار فقط با چند بار امتحان کردن، حالا ممکنه اون چند بار 1000 بارم باشه، بازم نمیشه گفت که این کار غیر ممکنه. ما نیاز به یه اثبات ریاضی محکم داریم. تلاش برای توضیح این که چرا این کار ممکن نیست، ریاضیدان مشهور لئونارد اویلر رو به اختراع شاخه‌ای کاملا جدید از ریاضیات رسوند. کارل، اون ریاضیدانی که شهردار شهر بغلی بود، برای حل این مسئله به اویلر نامه نوشت. اویلر اولش این سوال رو بی ربط به ریاضیات دونست. اما هرچی بیشتر به اون کلنجار رفت، بیشتر احساس کرد که شاید واقعاً چیز مهمی در اون نهفته باشه. جوابی که به اون رسید مربوط میشه به یک نوع هندسه که هنوز اون زمان به طور کامل وجود نداشت. چیزی که اویلر اسمشو گذاشت هندسه موقعیت و امروزه اونو با نظریه گراف میشناسیم. اولین فکر اویلر این بود که مسیر حرکت بین ورود به یک جزیره یا کرانه رودخونه و خروج از اون در واقع اهمیتی نداره. پس میشه نقشه رو ساده تر کرد به این صورت که هر کدوم از اون 4 خشکی ها رو به عنوان یک نقطه واحد نمایش داد. چیزی که امروز بهش میگیم گره یا رأس گراف. و بین اونها رو با خطهایی وصل کرد که میدونیم امروزه بهش میگیم یال گراف. این یالها نمایشی از پلها بودن. حالا نقشه این شهر و پلهاش به صورت یک گراف تبدیل شده بودن و به ما اجازه میده به راحتی درجه هر رأس رو بشمریم.
درجه هر رأس یعنی تعداد یالهایی که از اون رأس گذشته. یعنی ما میتونیم اینطوری تعداد پل‌هایی که به هر خشکی وصل هستن رو بشمریم. حالا چرا درجه هر رأس مهمه؟ خب طبق قانون این چالش وقتی کسی از یه پل وارد یه خشکی میشه باید از یه پل دیگه از اون خشکی خارج بشه. به بیان دیگه پل‌های ورودی و خروجی هر رأس در هر مسیر باید جفت جفت باشن. یعنی تعداد پل‌های متصل به هر خشکی طی شده باید زوج باشن. تنها استثنا میتونه نقطه شروع و نقطه پایان مسیر باشه. با نگاه به این گراف مشخص میشه که درجه هر 4 رأس فرده. پس مهم نیست برای شروع چه مسیری انتخاب بشه. در نهایت مجبور میشیم یک پل رو 2 بار طی کنیم. اویلر از این برهان استفاده کرد تا یه نظریه کلی رو صورتبندی کنه که برای همه گراف‌ها با 2 رأس یا بیشتر صدق کنه. یک مسیر اویلری که هر یال فقط یک بار طی بشه تنها در 2 حالت ممکنه. اول اینکه دقیقاً 2 رأس با درجه فرد وجود داشته باشه و بقیه همگی زوج باشن. در این حالت نقطه شروع یکی از رأس‌های فرده و نقطه پایان هم اون یکی رأس درجه فرده. حالت دومم اینه که همه رأس‌ها یا گره‌ها درجه زوج داشته باشن. در این صورت مسیر اویلری از همون جایی که شروع میشه از همون جا هم تموم میشه که در این حالت به اون دور اویلری هم گفته میشه. پس چطوری میشه در کونیگسبرگ یک مسیر اویلری ساخت؟ کافیه یکی از پل‌ها رو حذف کنیم. ببین تو گراف کونیگسبرگ 4 تا رأس داریم و درجه هر 4 تاشون فرده. 5 3 3 3. حالا وقتی یه پل رو حذف میکنی درجه فقط 2 رأسی که پل بهشون وصل بودن 1 واحد کم میشه. یعنی اینطوری 2 تا زوج داریم و 2 تا فرد. همون حالت اول مسیر اویلری. نتیجه اینه که میخوام اینو بگم شما با حذف هر پل مسیر اویلری رو به وجود میارین و مهم نیستش که کدوم پل رو حذف میکنید. جالب اینجاست که تاریخ خودش یک مسیر اویلری رو از این پل‌ها ساخت. در جریان جنگ جهانی دوم نیروهای هوایی شوروی 2 پل این شهر رو نابود کردند. این 2 تا رو. حالا میبینی یک گرافی داریم با 2 رأس درجه فرد و 2 رأس درجه زوج و با این کار عملاً یک مسیر اویلری ساختن. توی پرانتز بگم بی هدف این کارو کردن و اونا قصدشون نابودی این شهر بود نه این پل‌ها. این بمباران عملاً کونیگسبرگ رو از نقشه محو کرد و بعداً این شهر با نام روسی کالینینگراد بازسازی شد و متاسفانه الان هیچ کدوم از اون پل‌ها وجود ندارن. ولی جالبه دیگه با اینکه از کونیگسبرگ و 7 پلش خبری نیست اما اونا در تاریخ به خاطر یک معمای بظاهر ساده ثبت شدن. معمایی که به تولد شاخه‌ای کاملاً جدید از ریاضیات منجر شد. یعنی نظریه گراف. گاهی موندگاری یک معمای ساده تو این جهان از موندگاری یک شهر بیشتره. اگه از این جور داستانای ریاضی خوشت میاد یادت نره که متباز رو سابسکرایب کنی تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی.